خطاب بر مکرون شیطان و حیوان. ای بی سواد، ای بی هنر، ای در بدر، ای پشت در، ای بی دهن، ای بی وطن، ای سگ دهن، ای بدگوهر، ای پول پوچ، ای کونی لوچ، ننگی بلوچ، ای بی پدر. با این مشو، با آن مشو، هرگز مشو تو سر به سر. بیهوده سودا میکنی، بیهوده غوغا میکنی، در پیش پای خواجگان خود را چی رسوا میکنی؟ پا به زمین، سر به هوا، ره به نوای و به صدا. در پس نداری متکا، آخر چی دعوا میکنی؟ خائن تویی، ضامن تویی، بی مذهب و بی دین تویی. هم در خرید و هم فروش با ارزش یک تین تویی. دعوا مکن، غوغا مکن، دیگر گپ افشا مکن. در فکر هر صاحب وطن یک عالم نفرین تویی. ای زهر موش، ای چرک گوش، گندم نمای جو فروش، در پشم پوست تیرگی میگردی چو کیک و شپوش. محذر مشو، محشر مشو، بر هر چی دیدی سر مشو. در پی قوم سگ دهن خود را مکن هرگز کلوش. از جوی آنجا کی پرید؟ از شرم پرده کی درید؟ از سینه باکیرت کی بوسید و کی مکید؟ هرچند وق میکنی خود را تو احمق میکنی. یک روز از روز خدا در چنگ ما خواهی رسید. صلی علی محمد السلام.